بیبی همشیره. بیبی من همشیره نگو، من از خودم نام دارم. جیلان. خب بیبی جیلان جان نگفتی اما خیر است، به خاطر که او بچه چشم سفید معلوم نمیشی. بیبی بسیار طرفدار هستم. من 11 سال منتظر تو بودم و تو فکر میکردم حتی تا اینجا آمدم و تو هنوزم با من قسم رفتار میکنی. به نظرم مرا با کدام تای دیگه اشتباه گرفتی. بیبی اون روز اون بچه را که نجات دادی من نیستم. مگم نام تمیر جان نیست؟ در دریام غرق شدی هم تو نیست؟ بله. تخلصتون چیلید، دوره ابتدایی را در مکتب آکی فارسوی میخواندی؟ بله. سلام امیر جان، من جیلان هستم. دختر راست میگه. دیروز صبح از نوشهر آمده. بیبی اینجا آدرس خانه شما است نرمین. با خیالم قبل از اینکه تابستان خلاص شوه عروسی داره. چی میگی نرمین؟ عروسی چی بلیاز خدا؟ بیبی همشیره اون روز جان کسی رو که نجات دادیم من نبودم. بیبی بچه، برای ما مردم وعده شرف است. اگه به کسی وعده دادی باز نباید خلاف وعدت کار کنی. اگه بگویی که من این وعده را به جا نمیتونم باز باید از اول وعده کنی. یک دقیقه بعد از اون حادثه فکرت تغییر کرده و از عروسی کردن با من منصرف شدی؟ البته 11 سال وقت کمی نیست. باز فکر کردی که مام تو را فراموش کردم نه؟ راستش او وقت ما طفل بودیم. تو بعقل و قول یک طفل باور کردی باز آمدی امروز از من حساب میگیری ها؟ حساب نمیگیرم، برات میگم که سر وعده مستم آمدم این عهد مقابلت استادستم. اگه من مزاق کرده باشم چی؟ باز چی میکنی؟ مزاق؟ بله، از یک طفل بیشتر از مزاق دیگه چی انتظار میره؟ همراه ساتیری کده فریب داده دختر. خوبه، یعنی کم از کم قبول داری که مرا فریب دادی؟ بیبی وای خدای چی کنم؟ نمیفهمم به تو چی بگویم شیشک. اگر طفلم بوده میشه با آرزوهای عروس شدن یک دختر خرد بازی کنیم بگو. این گناه نداره؟ تو واقعا به این فکر هستی که بعد از 11 سال بیایی و مرا پیدا کنی و همراهیم عروسی کنی؟ تو یک چیزی امکان داره؟ چرا امکان نداشته باشه؟ اگه عروسی کنیم آسمان به زمین خود خود؟ خیلی گپادی است. اگر چیزایی که از دونه یک آدم میبرایه و میگه وعدم توم عادی باشه بازی گپ خوبی خیاطیه. ببینین اگر جواری را در چایتان بندازین و دمش بتین. جواری را در چای؟ بله، اگر روزانه 3 بار در چایتان جواری انداخته و دم کرده بخورین واقعا یک چیز عالی و پر انرژی میشه. بله شنیدین خانما؟ حتی از یک دوستم خواهش کردم. رسما دروغ میگه. وقتی که چای مزه‌دار باشه مردم چای جواری را میخوره؟ یعنی یه آدم بی تربیه را به نام متخصص و دکتر آوردن در این برنامه. واقعا بسیار مزه‌دار است. نوش جانت دختر محمود. صبح بخیر آقا هالوک. صبح بخیر. رئیس در دفترش هست؟ بله، همراه خانم خدیجه است. بله. او خود کلیبان به پدرم چسبیدن می باشه. نمیفهمم که چرا به خانما زندگی میگه این لوده. یعنی میگم که به دوستایم بگویم که این لوده را بفهمانه که چای قسم رئیس صاحب، اگر چند دقیقه وقت داشته باشین اما موارد قرار داده یک دفعه با هم ببینیم. مصروف هستم بچیم. در شفاخانه برم پیچکاری مسکن دادن، کم سرم گنگ شده. به او خاطر ما باید کم استراحت کنم، بعد از چاشت گپ میزنم. میبخشین رئیس صاحب امروز تا ساعت 4 بجه بیکار نمیشن. بعد از این یک جلسه بسیار مهم هم دارن. بعد از اون میخواین برن خانه استراحت کنن یا همینجا باشن نمیفهمم. ما برای شما امروز یا فردا یک وقت ملاقات میگیرم آقای هالوک، تشویش نکنین. روز بخیر. با اجازهتان رئیس صاحب. برو دختره. کدام گپ جالب شده؟ نفهمیدم.
از دفتر خندکده بیرون شدی؟ ها، همراه رئیس صاحب در مورد یک موضوع شخصی گپ میزدیم. از او خاطر شما با خنده کردن ما مشکل دارید؟ نه خیر، خنده نمک زندگی است، اما این موضوع شخصی که بین شما و پدرم است نفهمیدم. منظورتان چیه؟ بیایید در دفترم گپ میزنیم. یک دقیقه آقا هالوک، باید تقسیم اوقات کاری ما ببینم. من حالا هیچ وقت ندارم. ساعت 1:30 براتان مناسب است؟ من در این شرکت معاون ارشد هستم. شاید 5 دقیقه برای من وقت داشته باشین. نیم ساعت بعد باید در دفترم باشین، فهمیدین؟ چه گپ شد؟ هنوزم گپ میزنن؟ نمیفهمم این بچه چی وقت کلان میشه. کارش جنجال خلق کردن است. کم ماندن ایجاد پیدا میکنی. این بچه دیوانه ما وقتی عروسی کنه عقلش تا سرش میآید. من چی میگم تو چی میگی؟ او مشکل خودش به تنهایی حل نمیتونه، باز چی رقم بره تشکیل خانواده بده؟ بیبی و من وعده دادی و مثل یک مرد باید سر وعدت باشی امیر جان. خدایایی خب مرا دیوانه میکنه. دختر چند نفر برات بگویم او بچه من نیستم، او کدام تای دیگه است، باور کن. خیلی چی است؟ امیر جان؟ من نیستم. بله لالا. گفتی لالا؟ هی امیر لالایت است؟ سلام، مجیلان هستم. مام دکتر بنیامین چلیک هستم. دکتر هستین؟ آی بسیار خوش شدم دکتر بنیامین لالا. اینجا چی گپ است؟ صدایتان تا سر کوچه می آمد. مشکلتون چی است؟ مشکلی نیست. بیازو جیلان میخواست که بره، اما تو نیست؟ امیر جان به نظرم درباره خورترکی های ما گپ میزدیم. نظری لالایتم در موردش بگیرم. زندگی؟ لالای من در گپ دخیل نساز. بنیامین لالا ای بیادرت که هست نه؟ به من وعده داده بود که همراه تروسی میکنم، اما حالا میگن نه. امیر جانی دختر چی میگه؟ یک ذره یعنی ای آقا چی کرده؟ همراه ما مذاق کرده. مگم در ای گپ مذاق هم میشه؟ یعنی میشه با رویاهای عروس شدن یک دختر خرد بازی کنه؟ به نظر شما ای گناه نیست؟ البته که گناه است. ندیدی؟ یک سوال دیگه مرام جوابت لالا. به نظر شما گناه از دختری مظلوم است که این گپ دروغ باور کرده، یا از کسی که این دروغ برش گفته؟ معلوم دار از کسی که دروغ گفته. من غرض ندارم، بفرمایید شما خانه کنین. امیر جان تو واقعا به این دختر قول عروسی دادی ها؟ البته که نه. اینجا بسیار یک سوء تفاهم کلان رخ داد. کل چیزت گدون است لالا. تا امروز یک کار درستت ندیدیم. یک کم کلان شو. اصلاح کن خودم. لالا بیبی لالا دق ما بی انصافی نکنین. من میگم همراه این دختر هیچ ارتباطی ندارم، باور کنین. لالا چرا کلتون مرا دروغگو فکر میکنین؟ چرا گپ من گوش نمیکنین؟ اما لالایت بسیار جذابه. تشویش نکن جانم، تو هم بد نیستی. زنده باشی. خواهش میکنم. فقط امیر جان ما باید سر تنبلی، بدخویی، خب زیاد، بنظمی و دروغگویی تو کمی کار کنیم. تشویش نکن، کلی چیز جور میشه. بیبی دختر جان گپ ما گوش کن. ای که عروسی میکنی یا هر کار دیگه مربوط من نمیشه. من او بچه نیستم. اول برو او بچه رو پیدا کن، باز هر کاری میخواستی بکن. امیر جان از ما و فامیلم دور باش. چی کردین امیر جان؟ چی تصمیم گرفتین؟ تصمیم نیست بابا جان. ما از این حالت خسته شدیم. هر گپ شوه کلتان سرما میندازین. بچه ما خو ناخ سرت کار نمیشیم. حتما تو یک کاری میکنی که سرت کار میشیم. دشمنت خونه است. پدرت راست میگه. ما گفتیم با او دختر برو قول بده، باز دلش بشکنان. بین ما و این دختر هیچ گپی نشده. وقتی که خرد بودیم هم نشده. از این بعد هم نخواد شد. تمام.
اگه این بچه راست بگویه چی؟ باز وقت چی کنیم نرمین؟ به نظر ما بریم لالا. مقبول است، هوشیار است، با ادب است، در فامیل خوب تربیه شده. امیر جان نباید این دختر از دست بده. تو هم وقت عروسی اینا را کدی خواهر جان. من دکان میرم. لالا بایی که او دختر یادش رفته. جلان دخترم بایی که تا فراموش کردی. اینه بگی. تشکر ساله بابا. کاکا ساله جان به زحمت شدی. استغفرالله. زحمتشی دختره. خیموم به اجازهتون میرم. راهیم بسیار دور است. بنفشار میری؟ بله این بیوزو در استانبول دیگه جایی برای رفتن ندارم. گشنستی؟ بیا با هم یک شوربا بخوریم. با شکم گشنه جنگ نمیشه. داخل بیا. مرا خواسته بودین آقا هالوک؟ گیم میزنم. رونالدو به خاطر از بین بردن استرس بعضی وقتا گیم بازی میکنم. برای شما هم توصیه میکنم شاید این حالت خاموشیتان کمی تغییر کنه. دیشب ازتان خواسته بودم که موتربان پدرم اخراج کنین، اما صبح دیدم که هنوزم اون مرد پیر موترم میدمونه. ما ای خواست شما را بر رئیس صاحب گفتم آقا. 40 سال است که آقای بازار موتروانی مرا میکنه. در عین زمان او یک دوست و همراز ما است. بدون خبر ما هیچ کس حق نداره که او را از کارش اخراج کنه. اون نفر 70 سال است. تو میفهمید این سن و سال موتروانی چقدر خطرناک است؟ اگر قدر به فکر پدرتان هستین در او صورت خودتان رانندگیش کنین. جان؟ ای قسمی میتونین وقت زیاد را همراه پدرتان هم سفری کنین زیاد خوش میشه. میفهمین وقتی دیشب پدرتان در روز تولدش تنها ماندین چقدر خفه شد؟ بس است. تو در مسائل شخصی و فامیلی ما مداخله میکنی دختر. چوب شو. اگه نه چی؟ اگه نه تو را اخراج میکنم. ایره برای صاحب بگوین ببینیم که اول کی اخراج میشه. روز بخیر آقا هالوک. دختر به او خوبی را از دست دادی بی عقل. بله آقای امیر جان. بله من رئیس فروشات و مارکتینگ شرکت پاور اکس ماکس هستم. چطور هستین همراهی کارا چطور پیش میره کارا؟ شما همراهی من ریشخندی میکنین بیادر. کم بود دیروز به خاطر شما بندی شوام. نفهمیدم. چرا نمیفهمی بیادر؟ چرا برام نگفتین که او دوا فروشش در بازار غیر قانونی و جرم است؟ شما همراهی مردم بازی میکنین ها؟ سه گپ بزن بچه جان. وقتی آمدم باز نشانت بدم چه خواستم گپ بزنم. به علاوه او قراردادی که به زور سرم امضا کردین باید پس بدی. بسیار تشکر. زیاد مزه‌دار بود. نوش جانت دختره. تو واقعا به این باور داری؟ بچی؟ امی که امیر جان همراه تروسی میکنه. اگه باور نمیداشتم هیچ خدای قبل زحمت نمیساختم. و این یک چیز خیال کردن، باور کردن به او که روز واقعیت میشه کار آدمای احمق است. نه، بستگی داره که چی باشه. بعضی چیزا در زندگی شدنی هستن، بعضی چیزا نه.
مثلا به نظر من باور کردن به معجزه کار احمقانه است. چرا؟ کسی که آدم دوست داشته باشه، سالها منتظرت باشه، باز یک عمر با هم به خوبی زندگی کنه، این معجزه نیست؟ خب تو فکر کو که نیست، اما ازدواج یک تصمیم مهم است. یعنی فقط با خیال پردازی ها نمیشه. راست میگین. منظورم این است که یعنی شما فکر میکنین من کسی نیستم که لیاقت بچه تو نداشته باشم؟ نه، برعکس. تو نظر به بچه من لیاقتت بیشتر از دخترم. چی دروغ بگویم؟ امیر جان بچه ای نیست که لیاقت تو را داشته باشه. یعنی نمیفهمم چرا دختر هوشیاری مثل تو فقط به خاطر خیالای خود آمده و حاضر است که با امیر جان عروسی کنه. نمیفهمم. یعنی امیر جان هنوز نمیتونه مشکلات خود حل کنه، چطور باز بتونه مسئولیت کسی دیگران قبول کنه؟ خب فرض کو ازدواج کردیم، صبا روز شما دو نفر صاحب طفل میشین، اما امیر جان هنوز خودش طفل است. کسی که خودش طفل باشه باز چطور متوجه یک طفل دیگه باشه؟ این مسائل سخت است، سخت. حالا بخو که سرد نشه دخترم. چی شد لالا؟ دختر رفت؟ رفت. با اولین طیاره به نوشار برمیگرده. اما وام زود منصرف شد. اگه منصرف نمیشد چی میکرد؟ میامد که دی بچه به لیاقت ما عروسی میکرد. امیر جان چی شد؟ کجاست؟ هنوز خواب است؟ نه، یک چند دقیقه پیش بیدار شد رفت سر کار. سر کار؟ بله. کدام کار؟ همون شرکتی که دیروز برش چیزای غیر قانونی را داده بود همونجا رفته که همراهشان حسابی کنه. هیچ معلوم نیست که اونا چه رقم آدم هستن. چرا باز رفته خود در درد سر بندازن؟ میبخشین به خاطر رفتن به میدان هوایی در کدام میلی بس بالا شوم؟ در میلی بس نه، در تاکسی باید بالا شوی. میلی بس 1 ساعت بعد میآید. وقت طفل بود میگفتم خیر از کلان شوه خوب میشه، اما کلان که شد بیخی لوده شد. دی گناه کی است لالا جان؟ جواب نمیده بچه به عقل. پدر و تنهایی خود نمیتونه طفلا را خوب تربیه کنه. اگه مادر میداشتن باز بعضی مسائلشه که تو نمیتونستی او رسیدگی میکرد. خب به هر حال نرمین بیاز اعصابم خراب است. بلیاز خدا تو هم دیگه چوبکاریم نکو. خدایا مرا نجات بده. تو چه قسم مرا پیدا کردی؟ کی میگه که تو را پیدا کردیم؟ من هر روز به خاطر رفتن به ساحل از امی ایستگاه دمیل بس بالا میشم. یعنی متاسفانه بازم با هم مقابل شدیم. خب پس من دیگه بیشتر از این مزاحمت نمیشم. روز بخیر. بفرمایین خانم. فقط 3 دانه مانده بود که اونم به شما دادم. بسیار تشکر. زنده باشین. شما هم زنده باشین. بفرمایین. اینم قابی است که دیروز آورده بودین. اگه ایرام قبول کنین خوش میشم. هیچ به این نیاز نیست. مگه میشه قابتان خالی پس بره؟ مامم رای ای خمیرا بلونی جور میکنم. یک چندانه برای شما روان میکنم. هیچ خدا به زحمت نسازین. زحمت چی آقا سالی؟ از برای خدا یه دیگه چقدر شله است. نمیفهم که چی کنم همراه ازی. تو میدان هوایی میری؟ بله. در کدامش؟ اتاتورک. از این صبح بعد فقط از همونجا به نوشهر پروازه. اما او در او طرف دریاست. یعنی ما باید در کشتی سوار شوم؟ بله. ما اون طرف میرم. اگه میخوایی با هم میریم. میاییم لالا. 1 دقیقه میاییم. من هنوزم سرت پارستم. میایم اما فکر نکن که بخشیدمت.
بنیامین کجا میری بچیم؟ شفاخانه میرم. از شفاخانه خواهم یالا آمدی؟ دقیقش نباش بابا جان، حال دیگه عادت کردیم. بچیم در شفاخانه به او کلانی تنها تو دکتر هستی؟ اگه توی رقم مریضا رو تداوی کنی خودت مریض میشی. کدام چیزی خوردی یا نه؟ صبح در شفاخانه یک برگر خوردم. بچیم در این روزای دراز یک برگرم جایی را میگیره. امید پالک پخته کرده، همینجا باش ما برات میارم. خب دوستا، حال فیصدی پیشرفت ما در چند وقت اخیرم میگم. فیصدی پیشرفت شرکت ما در سال اول 80% بود. در نیمه اول سال دومم این فیصدی 13% بگم. خوب است این رئیس صاحب. چی شده؟ آها البته مشکل نیست رئیس صاحب، دوباره توضیح میدم. خیر است بچیم، لطفاً خلاصش کن. این طرح گرافیکت مرا خسته میسازه، لطفاً خلاصه بگو. خب در کجا رسیده بودیم؟ در نیمه اول سال دوم با اضافه شدن 13% به منفعت ما تونستیم به مو هدفی که تعیین کرده بودیم برسیم. نظر به تحقیقاتی که ما کردیم تو معلوم میشه که تغییراتی را که ما در بازار آوردیم وضعیت تجارتی ما را بهتر میسازه. این بسیار خوب است. آفرین. آی لطفاً یک عکس من خوب بگی. این رقمم بگی. درست است؟ بیار ببینمش. آی چقدر مقبول آمده. بیا یک دونه با هم بگیریم. درست است؟ خب کدام فشار بدم؟ این یک دونه تو؟ باش ببینم. اینا را به من روان کنی، درسته؟ خوصه ایست مفرست. بسیار تشکر.
گوش که چی میگم. از اینجا او طرف برو. صبر. از اینجا که او طرف رفتی بالا میشی، باز دوباره دمیلی بس بالا میشی، باز از تاکسی که پایین شدی از هر کسی که پرسان کنی میدان هوایی کجاست برات نشان میده. از اینجا در تاکسی بالا میشم، باز اونجا در موترای لینی میشینم. همینطور است ها؟ دقیقاً همینطور. خب یعنی حالا از هم جدا میشیم؟ خب مجبورم. متوجه خود باش. تو به خاطر کل چیز تشکر. ما خوب کاری نکردیم. میفهمی تو چی کردی؟ تو 11 سال به من یک رویای شیرین دادی که همیشه به اون فکر میکردم. بیبی من واقعا نمیخواستم که دلت گپای ناخ نزن، چرا دلم بشکنه؟ برعکس مرا بسیار خوش ساختی. ای که در انتظارات باشم خوشایندتر از ای بود که به تو برسم. یک دقیقه تو حال یک چیز خوب گفتی یا مرا تحقیر کردی؟ پشتش نگرد، برو که سرت ناوقت میشه. ما میرم که پرواز از دست نتم. درست است؟ خدا تو گریه میکنی؟ چرا گریه کنم؟ گپای ناف نزن. چرا گریه کنم؟ دلیلی برای گریه کردن ندارم جانم. چشمای من سیاه ریمل زده. من خاطر فهمیدم. خب دیگه ما باید برم. سفر خوشی داشته باشی. یک دقیقه. نه ایمیل خدا داد، نه شماره تلفن خودم، عکسایمه چه قسم بگیرم، چه قسم روان میکنم. Büyüdüm her gün senin izlerinden yürüdüm. Yok bana bir şey olmaz ardımdaysan hiç ellerini bırakma. An gelip ellerinden kaçarsam bir gün kendi gökyüzüne uçarsam. Yok baba bir şey olmaz, yeri bir kaldırır. Biliyorum o gerçek bir kahramandır, onsuz olmaz. Babam candır. امیرجان! Babam candır. امیرجان صبر کن. Babam candır. حال وقت انتقام است امیر. اینجا شرکت تبلیغاتی پاور اکس مکس است؟ او در طبقه بالاست. طبقه بالا؟ اینجا طبقه چهارم نیست؟ نه اینجا طبقه سوم است. بسیار ببخشین، من چیز میکنم میره اینجا میمانم. باز که کدام نجار آمد بگوین که در جایش بندش کنه. بسیار میبخشین، بازم میبخشین، مانده نباشین. روز بخیر.
خانم محترم بسیار میبخشین، اینجا طبقه 4 است؟ بله آقای محترم. یعنی شرکت تبلیغات ویتامین پاور اکس مکس؟ بله محترم. بسیار تشکر میکنم. خواهش میکنم. تو با اینجا چی گپ است؟ استعفا میتام. قرارداد ما باید پس بتین. صحیح است، کدام گپی نیست. اول مالا رو بیار، باز میشینیم و حسابی میکنیم. خلاصه هیچ مشکلی نیست. دیگه ای که ما مال داده شده را پس نمیگیریم، اما به خاطر تو این یکی را میکنیم. مال نیست. چطور نیست؟ کلشو پلیس گرفت، من خودم به سختی نجات دادم. خیدل بسیار برات میسوزه، به خاطر که مال که نباشه سندم نیست. باید سندای ما بیتی، اگر نه باز ازت شکایت میکنم. یک نفر بیاین. اول او دوست دیگه بیاید. سلام جیلان جان. سلام امیر جان. چطور هستی؟ خوب هستم، تو چطور هستی؟ مام خوب هستم. حال همراهیشان میفهمم. خوب ببین. دختر تو ده اینجا چی کار داری؟ شد. هنوزم رخ نمیشه. خدا کجاست، چی میکنه؟ شاید شام از حوزه زنگ بزنن که بیا بچه‌ت اینجاست. علاج کنن دیگه. منظورم این بود که آدم رو علاج کنن. چرا بوجی کچلوونه تا زمین انداختن؟ توبه. خوب هستی؟ تو یک بار دونو بینیم ببی که در جایش هست یعنی؟ در جایش هست. شما چه قسم انسان هستین ها؟ بیشرف و احمقا. نمیشرمین که همراه یک بچه خورده معصومی قسم رفتار میکنین؟ از کلانیتون بشرمین. راست میگه. بخیز جانم. یک لحظه، منظورت از بچه خورده معصوم هستم؟ امیر جان بهتر از زیادتر چانس امتحان نکنی. مسئول اینجا کی است؟ من هستم. شما چرا اشتوک خورده به نرخ روز لط کردین ها؟ اشتوک خورد کی است؟ مستم کی است؟ امیر جان تو مداخله نکن، اجازه بده. خب چی میگفتی؟ این تفلک شما کم مال برده بود اما پیسش پرداخت نمیکنه و ما هم همراه دوستای مجبور شدم که دیگه قسم طلب خود بگیریم، گرچه نمیخواستم یک قسم شوه. خب این مال شما چه ارزش داره؟ تو را چی که چه ارزش داره؟ امیر جان تو باز میخوایی که سرحدت به حوزه برسه؟ شب که باز پلیسا پشت دروازه خانه‌تان بیایه بازم بجای کاکاساله ازشان معذرت بخوایه؟ خب اون مالا چه ارزش داشت؟ 5000. نه چطور 5000؟ ما سند 2000 لیرگی امضا کردیم. 2000 هم زیاد است امیر جان. اولا ما مجبور هستیم پول بیمه رو بپردازیم، از شرایط خود خبر دارین. دیدی وقتی که سند ناخوانده امضا کنی البته که همه تو میشه. دختر بلیاز خدا تو طرفدار کی هستی؟
2000 لیره میتونم. موضوع باید بسته شود. چی؟ با 2000 لیره جرامت میکنی؟ دختر تو آقا پیسه را از کجا کدی ها؟ پیسه پانتونم است. او را میتونم. چون بفرمایید. دهی 2000 لیره است. سنده برای ما بتین. سندایی را که امضا کردی همی است. شد و خیر گذشت. دیگه پیش از امضا کردن باید 2 بار فکر کنی. مجبور نبودی این کار کنی. به خاطر مجبوریتی کار نکردیم. بیا که از اینجا بریم. شما این دختره دعا کنین. اگه نیمه بدا چرا این کار کردی؟ ما چی کردیم؟ چرا با اونا پیسه دادی؟ اونا خو مرا فریب داده بودن. اگه من پیسه تو را نمی پرداختم اونا با نرخ روز لطت کرده به شفاخانه روانت میکردن. تو هم تو فکر میکنی؟ من اول زور اونا را ارزیابی میکردم، بعد از او وارد مرحله هم نمیشدم. راست میگی. تو درست میگی. بر علاوه از اینکه هنوزم از من تشکری نکردی بسیار عجیب است. بسیار تشکر. خواهش میکنم. دفعه دومی بود. دومی چی؟ ای که زندگیت نجات دادم. بار اول از غرق شدن نجاتت دادم. البته اگه یادت باشه حالی هم از بستر شدن در شفاخانه. اولیش خوب فراموش کردی اما دومیشه نباید فراموش کنی. خب به هر حال تو دیگه برو، اگر این پروازت ناوقت میشه. خب البته پروازه نیست که من از دست بتومش. چطور یعنی؟ خب نیست دیگه، تمام پیسه رو به اونا دادم. حالا اگه بخوایم من به خاطر خریدن تیکت پیسه ندارم. یعنی چی که نداری؟ دختر تو تمام پیسه‌ایتو با اونا دادی، چرا؟ بچه اگه پیسه نمیدادم اون بعد مشا مثل کاغذ دیواری در دیوار لشت میکردن. خب خیالت چطور بخونید میری؟ هر وقت قرضت پرداختی میرم. بر علاوه هیچ عجله ندارم، هر وقتی که تو خواسته باشی پرداخته میتونی. درست است، اما من فورا نمیتونم قرضت بپردازم. اول باید کار پیدا کنم. از بابا جانم هم خواسته نمیتونم. میگه پیسه رو چی میکنی؟ درسته، تو اول کار پیدا کن بعد از اون قسطوار به من بپرداز. دقیقاً. مام تا اون وقت در خانه شما مهمان میباشم. بله دقیقاً. چی؟ در خانه ما مهمان میباشی؟ بله، با این مفلسی کجا رفتم میتونم کن؟ میبینی که امیال دیوانه واره خنده میکنم. اگه مفکوره خوب تر داری امیال بوگوتا یک جای خنده کنم، درسته؟ دختر تو عقلت از دست دادی؟ بابا جانم اجازه میده که اونجا باشی؟ اگه بابا جانم اجازه بده امیم اجازه نمیده. بابا جانم اجازه نمیده که اونجا باشی. چی فرق میکنه ها؟ تو مرض پتو پنهان به خانه ببر. مام اما تو پتو پنهان به حیث مهمان میباشو. دل بریدن از یه دل بند اگه راحت بود که دل از عشقش دگر کندم رفتم باره آرام آرام آتش به دلم زدی انشین که خوش آمدی رویای من
چیزی را که میگی خودتو میشنوی؟ متوجه هستی که چقدر گپای احمقانه میزنی؟ اما چرا؟ از بیرون خانه شما بسیار مقبول و کلام معلوم میشه. یعنی چی بفهمم؟ شاید یکون اتاق مخفی داشته باشه. در اصل اتاق برای منظور ممی است. تو مرا تو پاتو پنهان داخل میبری. من اصلا صدای من نمیکشم، هیچ کس بویام نمیبره. سر از اینها قسم آیستا را میرم. حتی تو متوجه را رفتنیم نمیشی. نمیشه تو یک چیز امکان نداره. در اون صورت مامی موضوع قرضت و پدر جانت توضیح میتم. تو مرا تهدید میکنی؟ نه خیر، همراه جرامت میکنم. دختر تو چه قسم یک مصیبت هستی؟ من فرشته نجاتی هستم. هم به تو است. ای با ما؟ بیبی امی که قرضت پرداختم از اینجا میری، زود میری. درست است. به علاوه اگر در خانه کسی دیدت مرا نمیشناسی. چی؟ تو کی با آدم عقل میمونی؟ بریم. خسته نباشین. بسیار تشکر خانم نسرین. چطور هستین؟ والا از 20 دقیقه پیش که پرسان کردین کدام تغییر در حالم آمده. براتون بوریک آماده کردیم. چقدر زود آماده کردین؟ مزه‌ش نمیچشین؟ حال میچشم. راستش متعجب شدم. بسیار مزه‌دار است. ما حالا که آمدیم من تو میگیرم. از شما بسیار خوبش میباشه. مجبور هستی که بسیار آرام حرکت کنی، فهمیدی؟ حالا تو چی میکنی؟ بسیار تیز و بی صدا. بیا. خب چقدر میخواین؟ شکر خدا امیم رفت. دختر تو چی میکنی؟ هر لحظه کنه وارد جانم میچسبی. من با تشویش هستم که در بیرون چی گپ است؟ حالا از پشت شیشه دیدنم جرم است؟ درست است خطر تیر شد. خدا رو شکر که اینجا رسیدیم. به خدا درست است. حالا برم دیگه. کجا؟ بیرون. به من جای ماندن من نشون نمیدی؟ انشالله یک اتاق هوادار و منظره‌دار داریم که اونجا میباشه. امکان داره که نداشته باشیم، البته که داریم، اما متاسفانه که پر هستن. ما براتون اتاقای تاریک و قید ما رو پیشنهاد میکنم. گپم خنده‌دار بود؟ به نظرم از شوخی احمقانه تو که خنده‌دار بود. آی چتیو تبان به من جای بودن من نشان بده. بیازو از تو فتره ایستاد هستم، بسیار خسته شدم، جان در جانم نمانده. میخوایم پیش از غذا یک حمام کنم، لباسای من تبدیل کنم، بعدش همه تو جانو نخوام شوم. بیازو وقت غذا آماده شد تو بیدارم میکنی. دختر جان تو وقتی داخل آمدی کدام جای دیدی کاروان سرای نوشته شده باشه؟ نه. در اون صورت برات التماس میکنم چی میشه وقتی گپ میزنی کمی از عقلت کار بگی. اون وقت تو هم سر خود بسیار خنده میکنی.
استاد باش، کجا میری؟ جای ماندن تو هم اینجاست. گفتی اینجا؟ بله، یگانه جایی که میتونم تو رو از خانوادیم پنهان کنم هم اینجاست. بیبی چقدر خوشبخت هستی، یک توشکم اینجاست. یک کمی گرد و خاک دارم اما مجبور هستی گزاره کنی. دزم وقتی کلگی خواب شدن ما به خوردن و نوشیدن برات یگان چیز میارم، حتی کمپلم میارم. خدا خیرت بده. خدا برات آرامش بده. خداحافظ. راستی وقتی تاریکی شد نباید چراغ روشن کنی، درست است؟ نباید در تاریکی باشم؟ متاسفانه. به علاوه حس پنجمت درست کار میته؟ حس پنجمه؟ اگر در نیم شب صدای موش موشه شنیدی نترس، درست است؟ اونا کاملا خانگیستن. مطمئن باش که فقط بویت میکنن و میرن. شب بخیر. شب بخیر. شبتان بخیر. شبتان بخیر. شب بخیر. چی کنم؟ غذای شب ده بیرون بخورم یا ده خانه بخورم؟ اگه حال خانه برم ده بیرو بار پیش از اینکه خانه برسم از گشنگی میمرم. ده اصل یگانه رای حلش ای است که دم اینجا به خود یک خانه بگیرم. توی کرایه ها را ببین. ده سابق با این پیسه خانه خریده میشد. بله رئیس صاحب. خدیجه دخترم در شرکت هستی؟ نه در شرکت نیستم. نو برآمدی؟ بله نو برآمدم. ما در رستوران شرکت هستم. پس به شرکت بیایم؟ اگر بیایی خوش. درست است رئیس صاحب. رئیس صاحب. بیا دخترم. خوش آمدی. میبخشی که در این وقت تو را از راه دور دادم. بیشی. نه خیر رئیس صاحب مهم نیست. گردن بندتان کجاست؟ امشب با خانم موگه ملاقات دارم. نمیشد که در او حالتم راش رو برو شوم. از او خاطر بیرون کشیدمش. به هر حال من اینجا را انتخاب کردم. در جای دیگر روزنامه نگارا پیدا میشه و باز برای ما درد سر جون. درست فکر کردین رئیس صاحب. ای از تو است. بگی. ای چی است رئیس صاحب؟ ای یک چک کوچک است. همراهی ای به پدرت یک تحفه مقبول میگی. اما به ای چی ضرورت است رئیس صاحب؟ خدیجه میفهمم که برای ما چقدر زحمت کشیدی. دیشبم تمام شب همراه ما بودی. در محفل سالگری پدرتم اشتراک نکردی. کم از کم برش یک تحفه خورد بگی جانم. بسیار تشکر رئیس صاحب. خواهش میکنم دختر. بفرمایین خوش آمدین. آمد. رئیس صاحب اگه کدام امر دیگه نداشته باشین من رفته میتونم؟ درست از دخترم رفته میتونم. شب بخیر. برتون چانس خوب میخوایم. شب بخیر دخترم. راستی خدیجه به پدرت از طرف مام تبریک بگو. بچشم رئیس صاحب. ببخشید. خیرت است. تا آمدن مهمانتان میتونم امرای شما یگان چیز بخورم؟ بسیار خوش میشم. بفرما بیشی. برای خدایا
خدا میفهمه چی پخته کردن. فکر میکنم گوشت سرخ کردن. آی امیر جان چرا پیش من نمیایه؟ من اینجا از گشنگی خود مردم. درست است میفهمم تو هم گوش نشدی نه؟ اما یک کمی دگم صبر کو. درست است؟ اوف. بچه‌م امروز زیاد برات زنگ زدم اما تلفنت خاموش بود. چرا؟ بابا جان تلفنم دیشب شکست، از او خاطر خاموش شده بود. وقتی متوجه نباشی البته که مشکنه. کم دال پخته کردیم، از شاشتم پالک و مکرونی مانده بود. خوب است نرمین، خدا خیرت بده. خدا خیرت بده عمه جان. حال یک بشقاب اینا رو میخورم، بعدن کمشم با اتاقم میبرم. با اتاقت میبری؟ بله. بچه‌م چرا با اتاقت میبری؟ همینجا بشی بخو. نه قسم خوب میشه، من از طرف شب گوش نمیشم، باز میخورمش. او تو یک چیز نمیشم، نمیشه که نعمت به اتاق ببری، گناه داره. اگه گوش نشدی پایین بیا و از یخچال بگی. جیلان خود به او موتر رسانده تا نیست؟ قرار بود در طیاره بره، حتما رسیده. امیر جان. بله بابا جان. پیش تو خود شمارش هست، یک بار زنگ بزن. پیش من نیست بابا جان. آدم شماره نامزاد خدا ثبت نمیکنه بچیم. او دختر نامزاد من نیست همه. لطفا دیگه این موضوع احمقانه رو بسته کنین. اینجا خود جیلان نوشته. تو خود گفتی نامش رو ثبت نکردیم، چرا دروغ میگی امیر جان؟ این چطور امکان داره؟ بله. وقتی که دیدیم از این زدیم بسیار متعجب شدی نه؟ تو شماره من از کجا پیدا کردی؟ قسمی که خانه تا نپیدا کردم ایرا پیدا کردم. تلفنت تا پیش من مونده بودی، من شماره خودت پیش ثبت کردم. چقدر خوب فکر کردی واقعا. بله. آقای امیر جان چیزا پرسان میکنم تو چی وقت میایی؟ بسیار گوش نشده. حال ما در سر نان هستیم، بابا جان و امیمم همراهیم است. امی که غذای ما ختم شد با او کارم رسیدگی میکنم انشالله. دازم پیران ما پاره شد. من چی خدمت کنم؟ خدمت چی بچه؟ بچه‌م پرسان کو که پروازش چطور بود؟ راحت رفته؟ بابا جانم پرسان میکنه که پرواز چطور بود. پروازه؟ بسیار خوب تیر شد بابا جان، طیاره هیچ تالش نداد، حالیم در خانه‌اش است. درست است فهمیدم. امیر جان به نیاز خدا کمی عجله کو، نمیخوایم اینجا از گشنگی زوف کنم و تو میموشو شو. درست است، من به زودترین فرصت پیشت میایم. شنیدی بیادر؟ به زودترین فرصت به کاپادوسیا میره. شنیدم. میشه کمی نان بتی؟ این کار حتما میشه. در اون صورت محال قطع میکنم، بعدا دوباره همراه تماس میگیرم. درست است. خداحافظ. زنگ بزن بچه، گوش کنی دختره تنها نمونی، حتما زنگ بزنی. من فردا به بازار میرم و به خاطر عروسی یگان پیراهن میخرم. خوش آمدین آقا. خوش باشی دلارا. تو نو به کار شروع کردی؟ بله آقا 3 روز شده. بسیار خوب است، عالی است. فردا با مدیر بخش منابع بشری زنگ میزنم تازه دستقبال. بسیار تشکر. نام من هلوک است، معاون عمومی و عضو هیئت رهبری شرکت. آقا من شما را میشناسم. واقعا؟ چطور؟ در روزنامه شما را دیده بودم. فهمیدم. اگر رستوران باز باشه اگه چیز بخور. بله باز است، بفرمایید. اگه باز هم نباشه هیچ گپی نیست، من میتونم بازش کنم چون اینجا از پدرم. راست میگین. راستی پدرتون هم در اینجا آقا؟ پدرم هم اینجا. بله همه خانم خدیجه غذا میخورن. امیر جان بچیم یک بشقاب دیگه مانده، او را برات بندازم. نه بشقاب کلان باشه، بازپسان میخورمش. نوش جان. خوش آمدی بچیم، بیا با تو هم غذا میکشم. زیاد گشنه نیستم ماما، کم بکش. بچه‌م به خاطر حالتت بسیار جگرخون میشم. نه درست غذا میخوری نه درست میخوابی.
او بنده خدا یک دفعه چهار طرف خودم میبینه که از مردم پر است و بسیار تعجب طرف راست چپ خود سیل میکنه. حیران میمونه که چی کنه. بعدن یک دفعه به دویدن شروع میکنه. خدا میفهمه که کجا رفته. دختر حتما موگست. انشالله که خودش است. انشالله که خودش است. بله. سلام آقا حسن. بعد رقم در ازدهام بند مانده بودم یک کم ناوقتر میایم. خواستم میره براتان بگویم. بسیار میبخشید. هیچ مهم نیستش. بیا زود از ظرف 10 دقیقه اونجا میرسم. پیش تشویش نکنه. انشالله. فعلا خداحافظ. با امید دیدار. نه همچنان. ما چی گفتم؟ گفتم که همچنان. بله رئیس صاحب ما قسم گفتیم. وقت همراهی خانم گپ میزنم عقل و هوش از سرم میره. اما به هر حال ملاقات ما را فسخ نکد و میآیم. جانم کمی ماستم بخو. دختر که امروز سر صدا میکرد چی شد؟ نامش جلان بود. چی بود؟ ما همراه کسی سر صدا نکردیم. با جایی که پشت دختر رو بدوی کار پیدا کن. حداقل یک روز تو هم غذا بیار سر میز. بنیامین نمیخوایم سر دسترخوان گفتگو کنیم. ما بیازو گفتگو نمیکنم پدر. فقط با بیادرم هشدار میتم. دایی خانه کلگی کار میکنه، اما یگانه غم جناب محترم خوشگذرانی همراهی دختر است. ما از قسم زندگی خوش نیستم بیادر. کار دیروز نتیجه نداد. صبح دوباره با کار پالیدن شروع میکنم. تشویش نکن. راستی احمد گفت که امروز به خاطر پرسیدن حساب به شرکت رفتی. چطور شد؟ رفتم. بیابشان کردم. بسیار معذرت خواستن. گفتن میبخشین اشتباه کردیم. یعنی کدام جنجال خونه است؟ نه بابا جان، جنجال چی؟ از ما بسیار میترسن. میفهمی؟ مرا لالا میگن. خب پیسه تابلت هایی که با پلیس تسلیم کردی را ازت نخواستن؟ پیسه چی؟ چی بفهمم؟ حتما یگان سند تضمین سرت امضا کردن. بگی بچم او بنوش. نان دگلونم بندمان. نزنین. خب سوال بیادرت جواب ندادی. سرت کدام سند منده امضا نکردن؟ نه بابا جان، سند چی؟ امکان داره او تو چیز امضا کنم ما؟ والا بیادر است تو توقع هر کاره میره. درست گپ بزن لالا. ما بیازو درست گپ میزنم. چیزی که تو را راحت میسازه امی است. نمیتونی همراه میخواستم رفتار کنی. در مقابلت کدام طفل نشسته. یک آدم کلان رفتار کو و با دردی یک کار بخو. از مفخوری دی خانه به شرم. هر کس که دلش میشه مرا تبیین میکنه. به خاطر که دکتر شده و در شفاخانه کار میکنه دیگه هیچ کس در نظرش نمیآیه. نه بیادر، وقتش رسیده که من از این خانه فرار کنم. بخیر عروسی میکنم و از اینان نجات پیدا میکنم. جیلان غذام ده اونجا ماند. حالا چی خواد کردم خدایا؟ رئیس صاحب کاش که با شما یک جای رومانتیک و منظره‌دار ریزرو میکردم. حق با تو است. بعد از جنگ با خانم موگه ای اولین ملاقات ماست. اما ترسیدم که خانم موگه عصبانی نشه و کدام حادثه برپا نکنه. باز آبروی ما میرفت پیش مردم. کاملا راست میگین رئیس صاحب، حق با شماست. نظر بایی که مهمانتان در است، ما دیگه با اجازه تان میرم. اگر نی پدرم با تشویش میشه. درست است دخترم، ازی که در وقت انتظار مرا همراهی کردی بسیار تشکر. رئیس صاحب سپری کردن وقت همراه شما با من افتخار است. خدیجه از یک خواهش آخری دارم. البته بفرمایید. حالا که از رابطه ما و خانم موگه خبر نیست، به خاطر که در او وقتا ای در خارج از کشور مصروف تحصیل بود. اگر ما و خانم موگه امشب آشتی کنیم و به رابطه خود ادامه بتیم، نمیخوایم که حالا کسی گپ خبر شوه. وقتش که برسه ما برش آهسته آهسته میگم.
به خاطر که دهی اواخر مخالف هر کارم است. در رهبری شرکت با هر تصمیمی که میگیرم مخالفت میکنم. مرا به عنوان یک آدم کوتاه فکر میبینم. بعض اوقات کاملا واضح و آشکار وانمود میسازه که به چوکیم چشم دختره. اگر از رابطه ما و خانم موگه خبر شوه کاملا دیوانه خواهد شد. فکر میکنم ما سر او قسم زنا پیسه مصرف میکنم، در حالی که ما خدیجه خانم موگه را دوست دارم و مطمئن هستم که او مرا دوست دارد. شما هیچ تشویش نکنین رئیس صاحب، راز شما رازم است. بسیار تشکر. شب خوش. شب خوش دختره. آقا هالوک داری ما ترقاندین. چی شده خانم خدیجه؟ چرا خدر ترسیدین؟ راستش اتو یک دفعی پیدا شدین ترسیدم دیگه. اگه ایده سرسرک می بود حال وقت یک کوری بود در فرقتان خورده بودین. دلیل ای استرس و ترستان ای میتونه باشه که من شما را گیر کردیم. بسیار میبخشین، اما میشه بگوین که دقیقاً مرا در اسنای کدام کار گیر کردین؟ من باید از او رفتار گستاخانه و بی‌باکانه شما میفهمیدم. من خو هیچ نفهمیدم که منظورتان از این گپا چی است. با دلیل علاقه‌مندی که به پدرم دارین همیشه همراه ما گستاخانه رفتار کردین. متوجه نفهمیدم. حتما شما خواستین که در هر خوشی و مهربانیش فقط متوجه شما باشه، همونطور نیست؟ شما چی چطیات گفته میرین ها؟ در اثنای برآمدن و خنده های قهقهتان دیدم. حیف است. خدا میفهمه چطور فکر و هوش او بیچاره را منحرف ساخت. میشه کم واضح تر گپ بزنین لطفا؟ امشب شب آخرتون بود. دیگه بازی ختم شد. حالا دیگه اعتراف کنین. در بین شما و پدرم چی هست؟ این داستان مخفیانه عاشقی از چی وقت شروع شده؟ چیزی را که میگین خودتان هم مشنوین آقا هالوک. نه درباره خودمون نه درباره رئیس صاحب اجازه میتونم که قسم چت یاد بگوین، فهمیدین؟ من مجبور نیستم که به خاطر گپایم از کسی اجازه بگیرم. من کل چیزا با چشمایم دیدم، خصوصا اون خنده های قهقه و او دست گرفتنا. حال گوشایتان باز کرده و گپای ما بشنوین. بین ما و رئیس صاحب او رابطه بیشرمانه‌ای که شما فکر میکنین امکان نداره که وجود داشته باشه آقا هالوک. رئیس صاحب مثل پدرم است. من اینجا فقط به خاطر این بودم که در وقت انتظار کشیدن تنها نباشن. کسی را که به غذا دعوت کردن من نیست. خب پس کی است؟ لطفاً در وقت گپ زدن طرف ما ببینید. خانم خدیجه شما چی میکنین؟ میخوایم که شما مرا ببینید. زود دستایتان رو پس کنم. یک لحظه پس میکنم. بسیار میبخشن که منتظر میمانمتان. یک لحظه. خانم خدیجه وردون میگن دستایتان رو پس کنم. پچکم کرن. ما باید عاجل یک گزارش نوشته کنم. با اجازهتان. برو بچم. شب بخیر آقا هالوک. شب بخیر. شما نرفتین آقا هالوک؟ رفته بودم، ازدحام بود پس آمدم. بسیار کار خوب کردین آقا هالوک. اینجا بیا. بیا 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 بیا. تو معاون خانم خدیجه بشرا هستی؟ بله آقا. بشرا، میخوایی در شرکت ترقی کنی و به مقامای بلند برسی؟ البته که میخوایم آقا. پس وظیفه نوت مبارک. گفتین وظیفه نوت؟ تو بعد از این جاسوس خاصم هستی، اما این گپ غیر از ما و تو هیچ کس دیگه نباید بفهمه. فهمیدی؟ فهمیدم.
چی؟ جاسوس خاص؟ پس میخوای که درباره من همه چیز بفهمم مترس؟ نمیفهمم که چرا یک دفعه از من تو یک چیز میخوای، اما راستش بسیار عصبانی بود. آقا هالوگ وقتی که گفت به هیچ صورت به خانم خدیجه چیز نگویی، بسیار به تشویش شدم. بسیار ترسیدم که سر شما کدام بلایی نیاره، از او خاطر خبر دادم. تو بسیار کار خوب کردی. خب حال ما چطور میشم خانم خدیجه؟ میبینین جاسوس شدیم که دو طرفه نقشه بازی میکنم. والا هر کاری که رئیست برات گفتم رو انجام بده. او هر معلوماتی که میخوای برش میدی. اگه به شما مشکل جور کنه باز تو درباره من هیچ تشویش نکن. من بسیار خوب میفهمم که او آدمه چطور برام بیارم. خانش که هر کار میخوای انجام بده. درست است خانم خدیجه. خب خداحافظ. خداحافظ. آی خدایا، آدم با صدای شکم خود بیدار میشه. این چی حالت؟ امیر جان تو کجاستی؟ چرا برام غذا نمیاری؟ به خدا کم است که از گشنگی بمیرم خدایا. اوف. چارج موبایلم خلاص شده. حالا چی خود کردم؟ قسم است که تباه شدم. امیر جان؟ امیر جان تو در اونجا چی میکنی؟ داخل خانه می شدم. اما دروازه خانه خو او طرف است. بیادر میفهم که دروازه کدام طرف است. احمق خونه ایستم دیگه. بس هسته خدرم سرم فشار نبیارین. در بین او خلطه چی است؟ از دکاندار یگان برگر و نان خشک و بیسکیت و آب میوه خریدیم. از شبی چیزا را نخور. بیازو ازی که تا صبح در کامپیوتر گیم میزنی چاق شدی. صبح روز مریض شده بالای جانم میشی. حالا کل چیزا مانده پشت غذا خوردن ما گرفتی؟ ما پشت غذا خوردنت نگرفتیم. میفهمی پشت چی را گرفتیم؟ من نمیخوایم که تا صبح بیکار بیشینی گیم بزنی. این صدای چی بود؟ کدام صدا؟ از این اتاق یک صدا آمد. تو نشنیدی؟ بچه‌م در داخل کدام گپی هست؟ پشکاست. راستش لالا ما باید واقعا یک کار پیدا کنم. نمیشه با ما همکاری کنی؟ در هر جای درخواست کار میتن اما در هیچ جای برام وظیفه نمیتن. دیگه در فکرم چیزای بد بسیار خطور میکنن. نگو احمق. میتونم کل چیزا توضیح بدم. نه دیگه. اینجا بیا. بیادر جان ما برای چند بار گفتم اگه از این بایسکل استفاده میکنی بعد از استفاده آدم واره استادش کن. بیبی بازم به زمین افتیده. راست میگی به خدا. دفعه دیگه بدون اجازه ای بایسکل سوار نمیشه. فهمیدی؟ فهمیدم. فقط ضرر رو تاوان میرسونی. بس از دیگه یک کمه خودت جمع و جور کو بچه. حالا بیا دیگه. درست است آمدم. زود شو بچه زود شو. حالا تو چرا قال مقال میکنی؟ گناه من چی است؟ توبه.
امیر جان خواب هستی بچم؟ خواب هستی؟ فردا صبح از بیادرت معذرت بخوای، درست است؟ هوش کنی، فکر نکنی که من از او پشتیبانی میکنم. به نظر من خو هر دویتان ملامت هستین، اما در این قسم حالات معذرت خواستن وظیفه خرداست. به خاطر که بتانیم در یک خانه با آرامی زندگی کنیم باید از همدیگه معذرت بخوایم، درست است؟ فعلا شب خوش. بابا جان بگو بچه. ما پیش از بیادرم باید از تو معذرت بخوایم. باز چی کردی؟ نه کاری نکردی. خاطرتان جمع باشه، اما تو به صورت عموم گفتم میخوایم که به خاطر تمام دردسرایی که جور کردیم معذرت بخوایم. ضرور نیست از من معذرت بخوایی. اشتباه کده زندگی را یاد میگیری. از اشتباهی که مرتکب شدی درس میگیری، یا که این اشتباه را دوباره مرتکب میشی. مهم ای است شما کلتان به من تحفه های بزرگی هستین که از مادر مرحومتان ماندین. من شما را از جان خود کدام زیادتر دوست دارم. از او خاطر هر قدر اشتباهات بزرگا مرتکب شوین من بازم شما را دوست دارم. حالا بخواب، فردا با هم یک جای یگان کارمار میپالیم. درست است بابا جان. بابا جان. بله. یک موضوع دیگه هم است که میخوایم براتان بگویم. چی است؟ راستش او دختر که ادعا میکرد نامزادم است نی؟ من به تو اعتماد دارم. میفهمم که بین تو و دختر هیچ چیزی نیست و اتفاقاتی که رخ دادم کلش یک سوء تفاهم بوده. بسیار تشکر، اما او دختر فعلا در چیز است. من همراه او قسمی که لازم بود گپ زدم، بعداً به خانهش روانش کردم. فکر نکنم که دفعه دیگه بیای و ناراحتت بسازه. صحیح. بسیار خوب، شب بخیر. امیر جان. از بیرون یک صدا نامد. نه امیر جان، حالا بیرون برای. والا یک نفر تو را صدا داره. توبه توبه. مطمئن هستم که کسی امیر جان گفته میرفت. مطمئن هستم که یک صدا به گوشم آمد. حتما پشک بوده بابا جان. بچه پشکم امیر جان گفته میتونه. اونا خب میو میو میکنن نه؟ صداشون همراه باد یک جای شده میو. شاید به گوش شما امیر جان آمده باشه. فکر میکنم در اونجا کسی هست. یک رقم سایه دیده میشه. شاید سایه خودت باشه. دیگه کی بوده میتونه؟ به هر حال خوش شد. صبح باید وقت بیدار شوی. شب خوش. شب خوش. امیر جان، تو هنوزم خواب نشدی؟ خواب شدم اما پس خیستم. راستش در یادم آمد که دندانهای ما برس نکردیم، از او خاطر. خود بین او پلاستیک چی است؟ کدام پلاستیک؟ همونی که در پشت سرت توتش کردی. ایره میگی؟
از دکان یگان خوردنی گرفتیم. وقتی گشنشام میخورمش اینا رو داشت آشپزخانه بته من میمانمش. نه خودم میمانمش. بته من میمانمش. توبه میگم که تو با تکلیف نشی. تو چرا اینا رو میخری بچم؟ اینا رو چی میکنی ها؟ اما تو دلم شده بود بابا جان. نباید اینا رو بخوری. در ضمن قسم چیزای شیرین شکم آدم کلان میکنن. والا راست میگی بابا جان. حالا برو دندانای تا برس کو. شب بخیر. شب بخیر. بچهش یک دختر اردشق مشکلات داره. اگه دوست دختر می بود یک چیزی. نرمین جان خواب نشدی؟ نه هنوز خواب نشدیم. بیادر. خواهر چند بار گفتم که در روی قسم چیزا رو نزن. توبه بخی از چیشک جور کردی. چی حال است؟ قسم است که یک روز قلب من استاد میکنی. خدا نگاه کنه بیادر. چی کنم؟ به خاطر که جلدم کمی جوانتر و تازه تر شوه کردیم. بسیار میبخشی. بعد از این سن جلد جوان دیگه چی به درد میخوره؟ بیادر چرا در این وقت شب روحی مرا خراب میکنی؟ نرمین ما دیگه پیر شده. حتی اولادای ما کلان آدم ها شدن. بعد از این سن و سالی چیزا فایده نداره. تو هم راست میگی بیادر. اما بازم دل آدم آرام نمیگیره. جیلان مستم من برات غذا آوردیم. یعنی برات کاکاو آوردیم. باورت میشه اینجا خانه نیست. بیخی کمپ نازیاب است. فقط حالا آمده تانستان. باور کن. جیلان خواب شدی؟ داخل میایم. جیلان چی کردی؟ لباس پوشیدی یا نه؟ من چشمای خود باز میکنم. با کلگی آب بردم اما خودم یادم رفتم.
چی گپ هست؟ باید زود پایین بریم. نخورید. ده اینجا چی گپ هست؟ پدر دزدگیر کردم. کاکا ساله برش یک چیز بگو من ایلو کنم و خودوز نیستم. جلان امیر جان یک کاره کو چی میشه؟ یک کاره کو من نجات بده. پدر ولیاز خدا این دختر کی است؟ امیر جان لطفا یک کاره کو. بهترین سلسله فیلم های ترکی، هدایت، عشق و نفرت، زخم دل، و مانند اینها را این چنین ویدیوهای جالب را با صفتی بلند می توانید از یوتیوب کانال شهناز مدیا تماشا نمایید. با کانال شهناز مدیا ابونه شوید و از ویدیوهای نو با خبر باشید.